امیدوارم که مثل همیشه عالی باشید. امشب اومدم سد و دریاچه چالی دره، یه مکان تفریحی بسیار زیبا در مشهد. اینجا دو قسمت داره، یک قسمتش دریاچه با بازی‌های دریایی مثل کشتی تفریحی، قایق موتوری و اینجور مسائل داره و یک قسمت دیگهش در این طرف دریاچه که با سافاری، باگی و یا شهر بازی داره. خب این طرفش رو که ما مجبوریم در روز بیایم که بتونیم از امکاناتش استفاده کنیم و فیلم برداری کنیم، ولی بریم قسمت دریاچه‌اش رو ببینیم و از زیبایی‌هاش لذت ببرید. با من همراه باشید. خب به این قسمت که میایم، در ابتدای مسیر یک عکاسی به صورت دهکده کاوایی ساخته شده که شما میتونی بری داخل و اونجا لباسهای کاوایی و یا لباسهای سنتی بهت میدن و عکس برداری کنی. مجموعه گردشگری چالی دره یکی از مکان‌های تفریحی اطراف مشهده که در 30 کیلومتری غرب مشهد، 2 کیلومتری غرب شهرستان طرقبه و در کیلومتر 2 جاده نقندر واقع شده. این مجموعه در دره چالی دره کنار دره ارغوان در دل ییلاقات طرقبه واقع شده و مساحت مجموعه چالی دره بالغ بر 160 هکتاره. ارتفاع اون از سطح دریا 1433 متره. این مجموعه امکانات رفاهی و تفریحی متعددی چون قایق سواری، ماهیگیری، رستوران، مکانهایی برای اتراق موقت و انواع بازی‌های سرگرم کننده برای سنین مختلف داره. مجموعه‌ای که در سالهای اخیر تبدیل به قطب گردشگری شده و هر سال گردشگران زیادی برای بازدید از اون به شهرستان طرقبه سفر میکنن. در ادامه با من همراه باشید تا گوشه‌ای از زیبایی‌های سد چالی دره رو با هم ببینیم و لذت ببریم.
من در این ویدیو سعی کردم به صورت کوتاه و مفید زیبایی‌های سد چالی دره قسمت دریاچه‌شو براتون به تصویر بکشم. ممنونم که همراه من بودید. لطفاً نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد با لایک کردن از من حمایت کنید. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.